درود بیننده عزیز، برنامه اخباری آزادی را با آخرین خبرها از تاجیکستان و جهان تقدیم شما میکنیم. امروز 22 میلیون است. سرخط خبرها: در 4 روز اخیر سیل به ساکنان چند شهر و ناحیه تاجیکستان زیان رسانده است. جسد یک ساکن ناحیه رودکی را که در سیل غرق شده بود پیدا کردند. مذاکره امریکا و ایران با میانه‌روی قطر و پاکستان. با وجود بحث‌ها، مقامات دو کشور گفتند که مذاکرات برای سازش صلح ادامه می‌دهند. و پاسخ راهگذران در دوشنبه به این سوال که آیا خویشاوندانتان به شما از روسیه پول می‌فرستند؟ خاله بچه‌ام، عمک بچه‌ام، تقویم هستن، خیلی پول روی میکنن. 50,000 80,000 ماهش میشه 30,000. در 4 روز اخیر 10 منطقه تاجیکستان از آفت طبیعی زیان دیده است. جسد یک ساکن ناحیه رودکی که روز 19 ایون در سیل غرق شده بود امروز پیدا شده و آن را به خاک سپردند. مقامات خبر دادند که در آفت‌های طبیعی خانه‌های ساکنان، راه و پل‌ها و خط انتقال برق زیان دیدند. همکارم طاهری سفر در این گزارش که با نوار فرستاده کاربران تهیه کرده است، منطقه آفت زده را ذکر کرده است. لحظه نجات یک نورس سیل در شهر دوشنبه. حادثه روز 20 میلیون پس از بارانگری سخت در ناحیه شاه منصوری پایتخت رخ داد. 4 روز آخر در گوشه‌های گوناگون تاجیکستان باران زیاد بارید، راه، پل‌ها و خانه‌های مردم را ویران کرد. در ناحیه اسماعیل سامانی مقامات از زیان سیل به ساکنان خبر دادند. حکومت ناحیه رودکی گفت جسد عالم چقلف راننده 31 ساله را که روز 19 ایون در سیل غرق شد پیدا کردند. این نوار را کاربری رادیو آزادی از خوجند فرستاد. بر اثر بادی سخت پس از بارانگری های زیاد قسمی از بینای بلند آشانه روز 20 ایون خراب شد. اینجا هم شهر خوجند است که روز 19 ایون سیل به چند محله زیان رساند. حکومت سوخت گفت که سیل به 7 شهر و ناحیه‌های ولایت ضرر رسانده است. از جمله مقامات پنجکن خبر دادند که سیل به 29 خانه آسیب رسانده، راه، خط برق و کشتزارهای ساکنان هم ضرر جدی دیدند. اینجا ناحیه تیمور ملک ولایتی ختلان است که روز 21 میلیون سیل راه و کشتزارها را ویران کرد. مقامات ناحیه گفتند هیچ کسی در این سیل آسیب ندیده است، ولی زیانی رسیده به زمین و کشتزارها و خانه‌های مردم حساب می شود. بارانگری سخت در گرمی تابستان در تاجیکستان کم سابقه است. حادثه‌ای که آن را پیامدهای تغییریابی اقلیم و گرم شدن زمین می دانند. یک مرد نقاب‌پوش در روسیه یک شهروند تاجیکستان را بی‌رحمانه لط و کوب کرده و بینی او را بریده است. ابراهیم جان حسینوی 21 ساله و ساکن شهر دوشنبه عین حال در بیمارستان پدالسک معالجه می‌گیرد. خویشاوندان او امروز 22 میلیون بر رادیو آزادی گفتند که فرد نقاب‌پوش شب 20 و 21 میلیون در شهر پدالسک هنگام بیرون آمدن ابراهیم جان از خانه خواهرش با او در افتاده چند کارت زده است. در نتیجه مهاجر تاجیک از گوش و پایش نیز زخمی شده است. سبب‌های حمله معلوم نیست. به گفته نزدیکانش ابراهیم جان حسینوف چند سال باز قانونی در روسیه کار و زندگی می‌کند. در روسیه سالهای اخیر مقامات و بخصوص وکیلان مردمی مهاجران کاری را سبب مشکلات و بدبختی‌های کشور نامیده، سبب افزایش بیگانه ستیزی و از جمله افزودن حمله به مهاجران از آسیای مرکزی از جمله مهاجران تاجیک شدند. صحبت را درباره مهاجران تاجیک در روسیه ادامه می‌دهیم. آنگونه که می‌دانید در روسیه نه کمتر از 1 میلیون نفر از شهروندان تاجیکستان کار و اقامت می‌کنند و از نانآوران اصلی خانواده‌هایشان در کشور هستند. شهلای عبدالله همکار ما در دوشنبه از چند رهگذر پرسید که آیا فرزند یا برادرانشان با آنها کمک می‌کنند، پول می‌فرستند؟ پاسخ آنها را همراه می‌بینیم. خاله بچه‌ام، عمک بچه‌ام، تقویم هستن، خیلی پول روی میکنن. شکرانه خدا. خیلی وابسته معاش ده 50,000 80,000 ماهش میشه 30,000. خیلی مبلغ روی میکنند. حاضر دنیا همیشه خیلی شدگی. یک زمانه شده است که پدر و مادر در خانه فرزند 4 فرزند شد 4 طرف دنیا به. خیلی شکر الله میکنیم
زنده و سلامت باشن، کشایش کاراشون تیاد. خیلی از روی میتونستگیشون یاردم میکنن ماهان سفیدا با خودشون هم فرزند دارن، عائله دارن، مشکلاتای خودشون هم اونجا به هست. خیلی خدا مشکلشون آسان کند. یعنی همه هر خی مبلغ روی میکنه هر کس با پول مهاجر پسنداز کردن نمیشه. دختر من نو رفتگی اویلا ندارد، نو کرد رفتگی کار کنه داده خونه ساز میکنین در خونمون ساز کیسن. بعد میان زنش میتیم ده اویلا دارش کدنی. تو یک کس اویلا نباشد اوجا میسو زندگیش پیش نمیره. برای کار کنن جمع کنن بیارن بیزنس کنن میشه و کو خیلی بگو که اوجا کار کنن و اوجا روی کنن و بخش اوجا بخرن و حال زیرک دیده اوجا میگن پتینم 10,000 شده کوارتیرا 20,000 شده میگن. حالتی در کار بودن روان میکنند لیکن ما چی نداریم زنگ میزنیم لیکن برای تاجیکستان بگین آبشید 70-80% مردم بسیار فرزنداشون در روسیه اند دختر بچه‌هاشون مجبورن که پدر مادر برای پیش بردن زندگیشون روان میکنن. سلام، اگر خط و خبر میخواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. مقامات پاکستان و قطر که میانجیگران اصلی در مذاکرات آمریکا و ایران هستند میگویند دو طرف روی یک چارچوب برای دستیابی به توافق نهایی صلح در ظرف 60 روز آینده به موافقه رسیدند. در بیانیه میانجیگران آمده است هرچند مذاکرات در شهرک بورگنشتاک شویتساریا به انجام رسید اما هیئت‌های دو کشور هفته آینده بحث‌های فنی را ادامه خواهند داد. جزئیات این مذاکرات در گزارش همکارم خیرامان بقازاده. امریکا و ایران با قبول خریطه راه برای رسیدن به صلح دوامدار موافقت کردند. هیئت‌های پاکستان و قطر که در مذاکره‌های دو جانبی درگیر به حیث میانه‌رو شرکت می‌ورزند روز 22 ایون ابراز داشتند که این نقشه باید در 60 روز اجرا شود. بر اساس این نقشه باید روای آزاد در گلوگاه هرمز کفالت داده شده زد و خوردها در لبنان خاتمه یابند. بعضی از نکته‌های اظهارات مشترک پاکستان و قطر بیانگری آنند که جانب‌ها بر پایه اعلامیه تفاهم پرزیدنت‌های آمریکا و ایران از هفته گذشته عمل می‌کنند. مذاکرات هیئت‌های آمریکا و ایران در شهر آسایشی بورگنستاک شویتساریا با نظرداشت اعلامیه تفاهم عبارت از 14 بخش جریان گرفت. در آغاز گفتگوها رئیس هیئت آمریکا نایب پرزیدنت این کشور جی دی ونس اظهار امید کرد که در خاور میانه و به ویژه منطقه خلیج فارس نظم و ثبات برقرار خواهد شد. حضور امروزه ما در اینجا ابتدای کار هیئت‌های فنی بوده شاید برای حل همه اختلاف‌ها کفایت نکند اما برای اولین بار در تاریخ ما سر یک میز نشسته امکان داره مشکلی‌ها را مطرح و حل و فصل کنیم. سبب آن که امروز رهبریت سیاسی کشورهای منفعت‌دار جمع شده است این است که اولاً ما می‌خواهیم ساختار فنی و یا تکنیکی مذاکرات را ترتیب داده ثانیاً کفالت دهیم که گروه‌های کاری از پشتیبانی بهره‌مند باشند و هر لحظه توانند برای رفع مانع‌ها از ما کمک دریافت کنند. در اظهارات پایانی نشست پاکستان و قطر تاکید کردند که برای بررسی برنامه هسته‌ای تهران، رفع تحریم جمهوری اسلامی و نظارت و حل بحث‌ها و مسائل دیگر گروه‌های کاری تأسیس خواهند یافت. تا زمان نشر این گزارش واکنش ایالات متحده آمریکا به اظهارات دسترس نشد. وزارت کارهای خارجه ایران به نشریه‌های ایرانی تصدیق کرده است که آمریکا تحریم بندرهای ایرانی را خاتمه بخشید. بعضی از پل‌های منجمد شده یا بند مانده آزاد شدند و برنامه احیا و رشد ایران تهیه می شود. سخنگوی وزارت کارهای خارجه ایران همچنان علاوه کرد که یک به اصطلاح مکانیزم برای تنظیم روای کشتی‌ها در گلوگاه هرمز راه‌اندازی می شود. این گزارش برنامه هم از خاور میانه است اما درباره فوتبال. امروز هزاران بیجا شده فلسطینی جام جهانی فوتبال را در جایهای تماشا میکنند که زمان میدان فوتبال بودند و یا تالار ورزشی دیگر.
در مناقشه 2 ساله بین گروه تندرو حماس و نیروهای اسرائیلی صدها هزار نفر به خانمان شدند، ولی ذوق فوتبال در دلشان فرو ننشسته است. همکارم کیومرث سیاتا گزارش خبرگزاری رویترز را تقدیم می‌کند. فادی العراوی در میان ویرانه‌های شهر خان یونس در غزه بازی‌های جام جهانی فوتبال را تماشا می‌کند. کامپیوتر خرد او گاه روشن می‌شود، گاه خاموش. در اتاق یک مکتب مسکن گرفته است که برای بیجا شدگان از عملیات نظامی اسرائیل سرپناه شده است. فادی میگوید سرعت اینترنت بسیار سست است و این تنها یکی از مشکلات آنهاست. شرایط امروز قابل مقایسه با سال 2022 نیست که بازی‌های جام جهانی در قطر را تماشا می‌کرد. آن وقت برق دائمی، اینترنت بلند سرعت و هم خانه داشت. حالا شبانه صدای پهپادهای اسرائیل را میشنوند که از تهدید مرگبار درک می‌دهند. هر روز احوال همین است. خدا می‌داند که اینترنت می‌شود یا نه. ما اینجا جمع شده ایم، صدای پهپادها را میشنوید. هر لحظه ممکن است بمباران شویم و بمیریم. کسی کفالت زنده ماندن را ندارد. ممکن نعيش ما نعيشش ننقصف. اما این تهدیدها نتوانستند شوق فوتبال را در دل مخلصان بکشند. آنها برای تماشای بازی‌ها در قهوه‌خانه رایل شهر غزه جمع می‌آیند. مالک قهوه‌خانه 2 خط برق کشیده است تا نمایش بازی‌ها قطع نشود. هادی ابورزق یکی از مخلصان میگوید که ساکنان غزه خود را حتی در مکان‌های عمومی امن احساس نمی‌کنند. ممکن است قهوه‌خانه را هم هدف گیرند یا وقتی که من پس از بازی به خانه برمیگردم شاید در نزدیکیم چیزی ترکد و کشته شوم. با وجود این همه رنج ما زندگی و بازی ها را تماشا میکنیم. در عملیات نظامی اسرائیل که پس از حمله های حماس در ماه اکتبر سال 2023 آغاز شد، بخش بزرگ نوار غزه و زیربنیادهای آن ویران شد. امریکا و اروپا گروه حماس را سازمان تروریستی می‌دانند. با وجود اعلان آتش بس در ماه اکتبر سال 2025 اسرائیل حمله های خود را به اینجا ادامه می‌دهد. گروه تندرو حماس نیز طلب‌ها را برای خلع سلاح رد کرده است. قسم زیاد منطقه در تصرف نیروهای اسرائیل است. تقریبا تمام اهالی بیش از 2 میلیون نفری فلسطین در یک خط باریک ساحلی اساساً در خیمه‌ها و بناهای نیمه ویرانه زندگی می‌کنند. ورزش نیز از جنگ در امان نمانده است. به گفته فدراسیون فوتبال فلسطین در میان 73 هزار فلسطینی کشته شده کمش 1000 نفر ورزشکار بودند. از کودکان تا به داوران و ورزشکاران کسبی. اسرائیل همچنین 285 انشاءات ورزشی را ویران کرده است. بعضی به خاک یکسان شدند و برخی دیگر نیمه ویران. ورزشگاه معروف الیرموک در شهر غزه که مایه افتخار اینجا بود، حالا به خیمه‌زار برای خانواده‌های آواره تبدیل یافته است. این ورزشگاه پیشتر مثل یک قالین سبزی بزرگ بود که هزاران مخلص در آن برای هواداری دسته‌های خود جمع می‌شدند. حالا در این میدان خیمه‌ها سر کشیدند. و برمیگردیم به تاجیکستان. آژانس ضد فساد یا کروپسیا در تاجیکستان تصدیق کرد که بر ضد چند منصبدار پیشین در شهر کولاب با اتهامی از خود کردن پول بودجه پرونده جنایی باز شده است. منابع رادیو آزادی پیشتر گفته بودند که در جریان تفتیش کار بختیار نظرزاده شهردار پیشین کولاب چندی از زیردستان سابق او را بازداشت کردند. براد رسولی معاون اول رئیس آژانس ضد فساد 22 ایون در پاسخ رسمی بر رادیو آزادی نوشت در ماه‌های اپریل می ثمرناک استفاده بری مبلغ‌های بودجه در حکومت شهر کولاب را سنجیدند. به قول او بعد از پایان سنجش علیه حبیب الله رحیمزاده سردار سابق ریاست مالیه کولاب و یک مسئول دیگری حکومت این شهر و نمایندگان شرکت‌های خصوصی و مال تامین کننده پرونده جنایی باز شد. این افراد به از خودکنی یا اسرافکاری و ساختکاری متهم شدند. نظری آنها و نزدیکانشان به اتهام معلوم نیست و همینجا برنامه ما به پایان رسید. سپاس که تا پایان برنامه ما را همراهی کردید. اگر خواهید که از خبرهای روز بی‌خبر نمانید، سامانه آزادی .org و صفحه‌های رادیو آزادی در تیک تاک، تلگرام، فیسبوک، اینستاگرام و یوتیوب و ایکس را پیگیری کنید. تا برنامه‌های دیگر، خدا یار و مددگار شما باد.